همراهان پارس راولرز درود. امیدوارم حال دلتون خوب باشه. مردی که تصویرشو میبینید گای فوکس همون شخصیه که باعث و بانی آتشبازی 5 نوامبر در بریتانیا است. گای فوکس در سال 1570 میلادی در شهر یورک انگلیس متولد شد و در 8 سالگی پدرش را از دست داد و مادرش بلافاصله با یک کاتولیک متعصب ازدواج کرد. گای فوکس خدمت سربازی خودش رو در ارتش اسپانیا توی کشور هلند گذروند. بعد از سربازی تحت تاثیر تعصبات مذهبی کاتولیک به یک گروه توطئه‌گر به نام گانپاودر پلات پیوست. توطئه‌گران قصد داشتند با کار گذاشتن بارود زیر ساختمون وستمینستر و مجلس اعیان در روز افتتاحیه اون پادشاه جیمز اول رو کشته و یک پادشاه کاتولیک رو جایگزین اون کنند که خبر به مقامات میرسه و توطئه خنثی میشه و گای فوکس بازداشت میشه و در بازجویی اعتراف میکنه که قصد توطئه داشته. بنابراین گناهکار شناخته شده و قرار میشه در روز 31 ژانویه سال 1606 روبروی ساختمون مجلس به دار آویخته بشه. در روز موعود قبل از اینکه دارش بزنن از بالای داربست چوبه دار پایین میفته و گردنش میشکنه و میمیره. از اون سال به بعد مردم بریتانیا روز 5 نوامبر به یاد توطئه ناکام انفجار مجلس در سراسر بریتانیا و کشورهای مستعمره اون به آتشبازی میپردازند و این مراسم رو گای فوکس نایت یا بونفایر نایت مینامند. ایام بکام. دختر پارسی، لندن.